برگ علف و برگ پاییزی. یک برگ علف به یک برگ پاییزی گفت: تو در هنگام افتادن از شاخه غوغایی برپا می‌کنی و رویاهای زمستانیم را بر هم می‌ریزی. برگ پاییزی خشمگین شد و گفت: ای همیشه فرومایه، از چه رویاهایی سخن می‌گویی در حالی که به خاک پست چسبیده ای و از موسیقی آسمانی دور مانده ای و در میان آواز و نوحه فرق نمی‌گذاری؟ برگ پاییزی پس از گفتن این سخن بر زمین سقوط کرد و به خواب رفت و چون بهار فرا رسید از خواب بیدار شد، اما به برگ علفی مبدل شده بود. پاییز نیز به خواب زمستانی رفت و چون باد وزید برگ‌های پوسیده بر برگ علف افتادند. برگ علف با خود گفت: وای از این برگ‌های سنگین پاییزی، آنان در هنگام افتادنشان از شاخه‌ها غوغایی برپا می‌کنند و رویاهای زمستانیم را بر هم می‌ریزند.